مبحث جلسه اول رو با تعریف متغیرها شروع می‌کنیم که چجوری اونها رو نامگذاری کنیم، چه قوانینی دارن برای نامگذاریشون، انواع متغیرها چه چیزهایی هستن، علامت‌های مختلف در پایتون مثل علامت‌های ریاضی، مقایسه‌ای و منطقی رو کار می‌کنیم و نوع متغیرها رو که یاد گرفتیم، حالا یاد می‌گیریم که چجوری این نوع رو تغییر بدیم. بریم وارد ویژوال استودیو بشیم. خب، بحث رو با متغیرها شروع می‌کنیم و اینکه ما چرا بهش میگیم متغیر؟ چون مقداری که در اون ریخته میشه مدام ممکنه تغییر کنه. پس قابلیت تغییر کردنش باعث شده که بهش نام متغیر داده میشه. با یک مثال من شروع کردم. مساحت برابر است با 15 ضرب در 10، محیط هم برابر است با 15 به علاوه 10 ضرب در 2. در واقع ما مساحت و محیط مستطیل رو اینجا محاسبه کردیم و در نهایت با دستور پرینت اومدیم و چاپ کردیم. پس ایریا و انوایرومنت اینجا مساحت و محیط ما یا در واقع متغیرهای ما هستن. چرا متغیر هستن؟ چون ما میتونیم این 15 رو خط بزنیم به جاش بنویسیم 17. مقداری که در ایریا ذخیره میشه دیگه تغییر میکنه برای بار دوم. در حالت معمول ما کدنویسی رو به این صورت نمی‌نویسیم چون بهینه نیست. مثلا شما اگر بخواید که مساحت و محیط 1000 تا مستطیل رو حساب کنید، با این روش تنها کاری که میتونید انجام بدید اینه که بیاید این خط کد رو کپی کنید و با یک در واقع ایجاد کردن خط جدید این رو پیست کنید و اینجا مقادیر رو بیاید تغییر بدید برای مستطیل دوم و همین کار رو برای مستطیل سوم تا آخر انجام بدید. خب که از نظر کدنویسی این کار بهینه نیست. راه حل چیه؟ راه حل اینه که شما بیاید یه متغیر برای طول و یک متغیر برای عرض تعریف کنید و مقادیر ورودیتون رو در این متغیرهای طول و عرض ذخیره کنید. حالا ما هنوز یاد نگرفتیم که چجوری از کاربر ورودی بگیریم، یعنی اینکه کاربر که حالا من هستم یا هر شخص دیگه ای هست هر عددی رو که دوست داشت توی یک کادر وارد کنه و بعد در واقع کامپیوتر برای شما اون مساحت و محیط رو محاسبه کنه. چون هنوز یاد نگرفتیم فعلا به صورت مستقیم عددهامون رو داخل طول و عرض ریختیم در این جلسه بعد یاد میگیریم که چجور در واقع ورودی از کاربر بگیریم. و بعد دیگه ما متغیرهای طول و عرض رو درون فرمول مساحت و محیط قرار میدیم، نه عددها رو. اونجوری که اینجا میبینید دیگه ما عدد اینجا نداریم. اینجا چی داریم؟ اینجا خود متغیرهای طول و عرض رو داریم و اتفاقی که میفته اینجاست که کاربر باید هر عددی رو که دوست داشت وارد کنه تا در نهایت برای ما محاسبه بشه و جواب در انتها چاپ بشه. حالا که فهمیدیم متغیر چیه، بیایم نحوه نامگذاری متغیرها رو یاد بگیریم. متغیرها یه سری قوانین دارن برای نامگذاریشون که باید حتما اونها رو رعایت کنیم وگرنه ممکنه سیستم به ما ارور بده یا اصلا از ما قبول نکنه. مورد اول که حالا در واقع از نظر حرفه‌ای بودن کدنویسی هست، شما نامی که برای متغیرتون در نظر میگیرید باید با معنی باشه. مثل اینجا که من استفاده کردم برای مساحت، محیط، طول و عرض. اگر که هر کس دیگه‌ای بعد بیاد این خط کدها رو ببینه متوجه میشه که شما دارید مساحت و محیط و طول و عرض رو در واقع از کاربر میگیرید و مساحت و محیط رو محاسبه میکنید چون نام‌ها متناسب با اون کاری هست که این خط کدها دارن برای ما انجام میدن. ولی گاهن پیش میاد که شما میخواید از ترکیب عدد و حرف استفاده کنید برای نام متغیرتون. نوشتن در واقع نام متغیر به این صورت اشتباهه. به صورتی که در واقع عدد ابتدا بیاد و حرف در پشت اون. پس این حالت اشتباهه.
شما باید به چه صورت بنویسید؟ روش صحیحش به چه صورته؟ اول اون حرف، کاراکتر، حالا ممکنه تعدادی حرف باشه. مثلا میخواید بنویسید نام نامبر 1. نامبر رو مینویسید و 1 رو میذارید بعد از اون. پس 1 نامبر، حالا بقیهش. پس این چیه؟ این غلطه. حتما باید با حرف شروع بشه نام متغیر. یا اینکه استفاده از کلمات کلیدی خود پایتون، کلماتی که برای پایتون شناخته شده هستن و اونها رو به یک منظوری میشناسه. مثل چی؟ مثل if، مثل for. در جلسات بعد که رفتیم همه اینها رو یاد میگیریم. پس اینها ما نمیتونیم به عنوان نام متغیر ازشون استفاده کنیم. و یا اینکه گذاشتن فاصله بین دو کلمه یا دو حرف. اگر میخواید بنویسید first number، نمیتونید بنویسید first فاصله number. این فاصله ای که بین دو تا کلمه افتاده مجاز نیست. چجوری میتونیم این رو تصحیح کنیم؟ با گذاشتن آندرلاین. شما میتونید یک آندرلاین بین این دو بذارید و متغیرتون رو تعریف کنید. حالا یه سری قوانین کلی داره نامگذاری متغیرها که به اونها میپردازیم. به 3 شیوه شما میتونید متغیرهاتون رو نامگذاری کنید. مدل اول کمل کیس هست که همینجور که میبینید حرف اول از کلمه دوم بزرگ نوشته شده. مورد بعد پاسکال کیس هست که حرف اول از کلمه اول و دوم هر دو بزرگ نوشته میشه. مثال هاشون هم براتون زدم. و مورد آخر اسنیک کیس هست. اسنیک کیس همجور که میبینید تمام حروف کوچک هست و با یک آندرلاین از هم جدا شدن که ما در پایتون بیشتر از حالت اسنیک کیس استفاده میکنیم. مبحث بعد که در این جلسه یاد میگیریم نوع متغیرها هستن که پایتون چه نوع متغیرهایی رو در واقع ساپورت میکنه. مورد اول اینتیجر یا به صورت مخفف اینت که اعداد صحیح هستند به این صورت. مورد دوم فلوت یا اعداد اعشاری هستند. و مورد سوم استرینگ که به صورت مخفف str می نویسیم. هر چیزی که بین دبل کوتیشن قرار بگیره رو ما به عنوان رشته در نظر می گیریم یا همون استرینگ. حالا بین دبل کوتیشن میتونه عدد باشه، عدد اعشاری باشه، کلمه، حرف، جمله هم باشه. فرقی نمیکنه. شما هر چیزی رو که بین دبل کوتیشن بذارید پایتون اون رو به عنوان رشته در نظر میگیره. مورد آخر بولیان که ما به صورت بول مینویسیم. ترو و فالز اعداد صحیح و غلط. ترو برای صحیح و فالز برای غلط. بعضی وقتا دیدیم مثلا میگیم که آیا این جوابش درسته؟ حالا یا جواب میشه ترو یا میشه فالز. این هم اعداد بولیان هستن. حالا به مثال هامون بپردازیم. نامبر 1 برابر است با 20 که یک عدد صحیح هست، اینتیجر هست. نامبر 2 برابر است با 18 و نیم که یک عدد فلوت یا اعشاری هست که در انتها هم با دستور پرینت ما اونها رو چاپ کردیم. حالا یه نکته اینجا برای اعداد اعشاری وجود داره بهتون بگم. ببینید اینجا 18 و نیمه. حالا فرض بگیرید که شما عددتون اعشاریه ولی بعد از اعشار عدد صفر میخواید قرار بدید. در واقع ماهیت اون عدد اعشاریه ولی خب اعشار نداره، صفر میخواید قرار بدید. پرینتش بگیرم که همون 18 رو براتون چاپ میکنه. تو این حالت که وقتی بعد از اعشار قرار صفر قرار بگیره شما میتونید اون صفر رو توی کد نویسیتون ننویسید ولی پایتون باز تشخیص میده و خودش صفر رو اضافه میکنه. پس اگر جایی عددی رو به این صورت دیدید که دات داره ولی بعدش عددی نوشته نشده یعنی که بعد از اون دات قرار بوده صفر قرار بگیره. یک مثال دیگه از رشته زدم. استیار 1 برابر است با پایتون و استیار 2 برابر است با 12. همونجور که گفتم
شما هر چیزی رو که بین دبل کوتیشن قرار بدید، پایتون اون رو به عنوان رشته در نظر میگیره. الان اینجا 12 عدد 12 نیست، یعنی شما عدد در واقع عملیات ریاضی جمع، ضرب، تقسیم نمیتونید روش انجام بدید چون رشته هست. و اینجا هم که یک مثال برای بولیان زدم که در انتها چاپش کردم. یک تابع داریم به نام تابع تایپ. کارش چیه؟ نوع متغیر رو بهمون برمیگردونه. الان همون عدد 18 رو که بهتون گفتیم تایپش رو بهمون بگو. تایپ نام 2 رو بگو چیه؟ ریختیم توی T1 و در انتها چاپش کردیم که گفته از نوع اعشار هست. فلوت. پس تابع تایپ کارش چیه؟ نوع متغیر رو برای شما مشخص میکنه. شاید با خودتون بگید من که نوع متغیرهایی رو که دادم خودم میدونم. گاهی ما از کاربر ورودی میگیریم و اطلاعی در رابطه با اینکه کاربر قراره چی رو وارد کنه نداریم، نمیتونیم پیش بینی کنیم. با دستور تایپ میتونیم نوع متغیر رو در بیاریم، بگیم اگر کاربر عدد وارد کرد این کار رو انجام بده، اگر استرینگ وارد کرد. پس تایپ کاربردهای زیادی داره که بعد جلوتر با مثال ها میتونید بهتر متوجه بشید. حالا این رو در یک خط هم میتونید بنویسید، یعنی به جای اینکه بیایید یک بار در یک متغیر ذخیره کنید و بعد اون متغیر رو چاپ کنید، کلا بیایید با دستور پرینت تایپ حالا اون مقدار متغیرتون رو میذارید و خروجی رو میگیرید. مثالی از متغیرها که گفتم مقدارشون تغییر میکنه اینجا واضح و مشخصه. مثلا x برابر است با 10، گفتیم نوعش رو بهمون بگو که گفته چیه؟ اینتیجر. بعد همون x مقدارش رو دیگه تغییر دادیم، دیگه این دهه از بین میره و مقدار جدید میگیره که بعد گفتیم نوع این مقدار جدیده رو بهمون بگیم مجدد بریز توی T1. اینجا شده فلوت. پس متغیرها مقادیرشون تغییر میکنه. مبحث بعد که در این جلسه پوشش میدیم عملیات های مختلف روی متغیر هاست که با عملیات ریاضی شروع میکنیم به علاوه منها، ضرب، تقسیم، توان، تقسیم صحیح و باقی مانده. من برای به علاوه منها، ضرب دیگه مثال نزدم، مثال برای توان و این سه مورد تقسیم، تقسیم صحیح و باقی مانده. این تقسیم صحیح هست، این هم باقی مانده. تفاوتاشون چجوره، به چه صورت هست؟ یه مثال میزنم برای دوستانی که ممکنه این رو ندونن. ببینید نامبر 1 رو گفته بیا تقسیم بر 5، تقسیم صحیح بر 5. پس 12 رو ما تقسیم بر 5 میکنیم. ببینید این تقسیم صحیح بر 5، یعنی کدوم حالت؟ حالتی که 2 تا تک اسلش داریم، تقسیم صحیح بر 5. اینم که باقی ماندمون شد. باقی ماندمون شد چند؟ شد 2. پس اینم میشه 12 باقی ماندهش بر 5. حالا این حالت اول چیه؟ تقسیم بر 5، یعنی ادامه بده تا جایی که امکانش وجود داره. چجوریه؟ یعنی شما اینجا باید یک 0 در کنار 2 اضافه کنید که این بشه 20 و اینجا در کنار این 2 یک اعشار در نظر بگیرید که الان میشه دیگه 4 20 باقی ماندهش دیگه اینجا میشه 3. پس تا جایی که امکان داره جلو میریم و حالت اعشاری در واقع تقسیم رو، خارج قسمت رو در نظر میگیریم. این میشه 12 تقسیم بر 5. جوابشون هم اینجا اومده. برای خودتون میتونید در خونه مثال های مختلف بزنید و این حالت رو برای خودتون بررسی کنید. مورد بعد عملیات مقایسه‌ای هست روی متغیرها که تنها نکته‌ای که داره true و false جوابمون میشه. یعنی مثلا برای این مثال گفتیم که نامبر 1 از نامبر 2 کوچکتره. آیا کوچکتر هست نامبر 1؟ نه. پس جوابش شده چی؟ false.
مورد دومم گفته نامبر 1 و نامبر 2 با هم برابر نیستند. در واقع نامساوی هستند. پس اینا که میدونیم علامت کوچکتر، بزرگتر، کوچکتر مساوی، بزرگتر مساوی، کاملا مساوی و نامساوی. در این حالت نامساویه. آیا اینا با هم نامساوی هستند؟ با هم برابر نیستند؟ بله، با هم برابر نیستند. و جوابش شده true. پس خروجی عملیات مقایسه‌ای بولیان هست. مورد بعد عملیات منطقی داریم روی متغیرها and و or. قوانینشون به چه صورته؟ ببینید گفته نامبر 1 بزرگتر از نامبر 2. آیا نامبر 2 بزرگتر هست؟ نه، نیست. فالس. نامبر 1 از نامبر 2 از نامبر 3 بزرگتره. بله، بزرگتره. خب حالا false and true جوابش چی میشه؟ false. یعنی چی؟ یعنی داخل and شرط قوی ما فالسه. اینجا نه. در and شرط قوی فالسه. یعنی اگر شما 1000 تا true داشته باشید ولی یه دونه از جوابها بشه فالس، نتیجه نهایی فالس میشه. توی اور برعکسه. این فالسه، این تروه، جواب نهایی شده true. یعنی شرط قوی در اور چیه؟ true. شما اگر 1000 تا جواب غلط داشته باشید یا فالس داشته باشید ولی یک مورد true باشه، جواب نهایی میشه true. خب یک مثال براتون زدم اینجا، همون صحبتی که کردم. الان نامبر 1 به عنوان رشته هست. یعنی این عدد 12 عدد نیست، یک رشته هست. خب گفته بیا با 2 جمعش کن. خب این کار رو نمیتونه انجام بده. تایپ ارور میده، میگه من نوع رشته رو نمیتونم با یک عدد صحیح جمع کنم. مثل این که بگیم بیا پایتون رو به علاوه 2 کن. خب این اتفاق نمیتونه بیفته و تایپ ارور میده. ولی رفع این مشکل ها اونم چیزی هست به نام کاستینگ. کاستینگ یعنی چی؟ یعنی تغییر نوع داده. مبحث بعدی که قرار بود با هم کار کنیم در واقع تغییر نوع داده بود یا همون کاستینگ که ما کاستینگ های مختلف داریم. اینجا با کاستینگ اینتیجر شروع کردم. همون عدد 12 رو گفتم بیا به اینت اول تبدیلش بکن، اول اونو عدد صحیح کن، بعد با 2 جمع کن که نتیجه شده 14. یا همون عدد 12 رو بیا برام اعشاری کن، بعد با 2 جمع کن، جوابش شده 14 = 0. و مثال برای بولیان ها زدم true و false. بیا اینتیجرشون کن. همجور که دیدیم خروجی true شده 1، خروجی false شده 0. کاستینگ فلوت داریم اینجا که گفتیم بیا true رو فلوت کن، پس میشه 1/0 با 2 جمع کن که جواب شده 3. 12.5 رو گفته بیا فلوت کن، این رو به عدد 12.5 تبدیل میکنه. اینجا پس در نامبر 1 چی ریخته میشه؟ عدد 12.5 و بعد اون رو با 2 جمع میکنه. مثال بعد همونه. گفتیم بیا نامبر 2 رو ابتدا فلوت کن، بریز توی نامبر 2. چیزی که اینجا ریخته میشه دیگه عدد 10.6. بعد گفتیم تایپش چیه؟ تایپش فلوته، چون اینجا گفتیم کاستینگ فلوت انجام بده. یه مثال برای رشته زدم. خب عدد 12، 2.3 و true. اول گفتیم بیا بگو فلگ تایپش چیه؟ بهمون گفته تایپش بولیانه. بعد گفتیم که نامبر 1 رو استرینگ کن، نامبر 2 رو استرینگ کن، فلگ هم استرینگ کن. یعنی هر سه اینا الان دیگه شدن رشته. در نهایت چاپشون کردیم. چیزی که اینجا هست رشته هست. حالا گفتیم مثلا بیا فلگ تایپش رو بگو استرینگه، چون دیگه تبدیل شده. مورد بعد یه مورد آخر که بحث امروزمون هست کاستینگ بولیانه. فرض بگیریم که نامبر 1 برابر است با 12.
حالا بیا کستینگ بولیان روش انجام بده، اون رو به عدد منطقی ترو یا فالس تبدیل کن و در نهایت چاپ کن. خروجیمون چی میشه؟ ترو. پس من وقتی که عدد می نویسم، عدد صحیح می نویسم، وقتی میخوام کستینگ بولیان روی اون انجام بدم، نتیجه من ترو میشه. حالا اگر عدد اعشاری باشه چه اتفاقی میفته؟ عدد ترو میشه. و اگر این به صورت استرینگ باشه، همین عدد به صورت استرینگ باشه، ترو میشه. ببینیم اگر منفی بزنیم چه اتفاقی میفته؟ منفی 12 مجدد ترو میشه. خب اگر صفر بزنیم چی میشه؟ فالس میشه. پس یکی از مواردی که وقتی کستینگ بولیان انجام میدیم و نتیجه فالس میشه، صفر هست. اگر به صورت اعشاری بنویسم چی؟ مجدد فالس میشه. پس کاری نداره که حالا عدد صحیح هست یا اعشار. کلا اگر شما صفر بنویسید نتیجه فالس میشه. خب استرینگ رو هم که با هم بررسی کردیم، پایتون شروع میشه. حالا اگر استرینگ خالی باشه چی ننویسم بینش؟ فالس میشه. پس استرینگ خالی هم به صورت فالس چاپ میکنه. خود کلمه فالس چی؟ فالس میشه. پس خود کلمه فالس هم نتیجهش میشه فالس. پس مطمئنا اگر ترو بنویسم باید ترو بشه. شما بررسی کنید که آیا غیر از این 4 موردی که من اینجا نوشتم، مورد دیگری رو میتونید پیدا کنید که نتیجه کستینگ بولیان روی اون فالس بشه، غیر از این 4 موردی که نوشتم. و یه نکته انتهایی بهتون بگم و جلسه رو به پایان برسونیم. ببینید اینجا من گفتم که توی استرینگ 12.5 رو برام فلوت کن و بعد حالا عملیات جمع رو انجام بده. حالا اگر من این رو اینتیجر بنویسم چه اتفاقی میافته؟ نظرتون خروجی چی میشه؟ خروجی من خطاه. خطای چی؟ خطای value error. داره به مقدار من ایراد میگیره. خطای value error گرفته. داره به یک مقدار ایراد میگیره. خب مقدار چیه؟ مقدار من 12.5 توی استرینگ بوده. اشکال از کجا ایجاد میشه؟ اشکال از این نقطه‌ای هست که اینجا هست. چرا؟ چون اینتیجر 12 رو میشناسه، 5 رو میشناسه، ولی این نقطه رو نمیشناسه. اون رو به عنوان نقطه پایانی در کلمه‌ها و جمله‌ها اون رو در نظر میگیره و چون داخل اینتیجر نقطه هیچ تعریفی نداره، میگه از نظر مقداری این چیزی که تو به من دادی رو نمیتونم کاریش کنم. مثل اینه هست که ما اینجا بهش بگیم پایتون رو اینتیجر کن. بیا پایتون رو برای من تبدیل به اینتیجر کن. باز داره value error میگیره. چرا؟ چون پایتون رشته هست، حرف هست، نمیتونه اون رو عدد کنه. دقیقا این داتی که در اعشار وجود داره برای اینتیجر همون حکم نقطه‌ای که در جمله ها ما استفاده میکنیم داره. به همین دلیل مقدار در واقع خطای value error میده. خب حالا راه حل چیه؟ راه حل اینه که شما ابتدا بیاید نامبر 1 رو به فلوت تبدیل کنید، کستینگ فلوت انجام بدید برای نامبر 1 که بشه یک عدد اعشاری. بعد از اون اینتیجر انجام بدید، یعنی بعد اون عدد اعشاری رو تبدیل به اینتیجر کنید. همونجور که می‌بینید اتفاق میفته و به ما جواب میده. کانال ما رو سابسکرایب کنید، آموزش‌های جلسه بعد رو دنبال کنید که گرفتن مقدار از ورودی رو یاد میگیریم و مباحث دیگری رو. اگر که سوالی براتون پیش میاد توی کامنت ها حتما بنویسید. سعی میکنم در اولین فرصت پاسخ بدم و این مواردی هم که در این جلسه آموزش دیدیم حتما در خونه تمرین و تکرار کنید که به خطا بخورید، کد نویسی کنید، بنویسید کدها رو و اینجوری باعث میشه که بهتر یاد بگیرید.